گفته برو از PDF بخون بیا داده ها را. مگه میشه از PDF خون؟ این PDF همیشه یه فرمتیه که اذیت کننده است، همیشه درد سر داره. تبدیلش کردن به ورد به اکسل کار خیلی راحتی نیست. خب چجوری برم از PDF بخونم داده ها رو فراخوانی کنم بیارم؟ با پاور کوئری میشه به راحتی این کار انجام داد. آیا این کار برای PDF های فارسی هم میشه؟ تا حدودی، همیشه نه، ولی بعضی مواقع کمکمون میکنه، چون میدونید فونت فارسی یه مقدار سخته. اما یه ابزاری هست به نام گوگل لنز، یه اپلیکیشن موبایله برای فونت فارسی هم با دقت خیلی بالاتری نسبت به پاور کوئری میتونه کمکتون کنه، حتی از عکس فراخوانی کنه. اگه PDF فارسی داشتید از اون استفاده کن. خب برم ببینم چجوری از PDF داده ها فراخوانی کنم. زیاد فرقی نمیکنه، یعنی فرایندش با اون فرایند قبلی هیچ فرقی نمیکنه. تفاوتش اینه که فرام فایل من PDF رو میزنم. کدوم PDF؟ این آرتیکلی که اینجوره. یه مقدار طول میکشه تا PDF رو آنالیز کنه، چون از ویژگی حالا ایمیج پروسسینگ یا در واقع شاید تکست ماینینگ هم استفاده کنه. البته تکست ماینینگ اینجا معنی نداره، ایمیج پروسسینگ بیشتر. یه مقدار طول میکشه، PDF رو کامل آنالیز میکنه، چک میکنه چند تا تیبل توی PDF هست و میاد برای شما نمایش میده. یه تیبل 1 داریم، ببینیم چیه. به صورت تیبلی خیلی قشنگ آورد اینجا. یه تیبل 2 داریم و بقیهش پیج های PDF، اون متنی که نوشته شده به صورت تیبل وار میاره، ولی واقعا پیج 1 ما هیچ تیبلی توش نبوده، پیج 2 ما هیچ تیبلی توش نبوده. ما همین دوتا رو نیاز داریم. پس این گزینه سلکت مولتیپل آیتم رو میزنم، تیبل 1 و تیبل 2 رو تیک میزنم. تیبل 2 اگه نیاز به کلین کردن باشه کلینش میکنم، اگه نباشه همون لود رو میزنم. بذارید اینجا فقط لود رو بزن. دو تا تیبل از پیج 7 و پیج 8 لود رو میزنم، کانکشن برقرار میشه و اون داده ها رو فراخوانی میکنه. الان اون PDF که داشتیم فراخوانی کرد و اینجا قابل ملاحظه است.